سلام دوستان، امید که جور صحتمند باشید. امروز ستا سرداشت میخواد از کار خودش تعریف کنه براتون. ببینید. حالا بریم پیش ستا سرداشت. سلام دوستان عزیز، امید که جور صحت و سلامت باشید. دوستان عزیز، خواستم امروز یک توضیحات درباره کارم براتون بدم. این سنگی که میبینید از کارخانه به شکل برش خورده خودش گونیا میاد. ما اینجا فقط لفترش میکنیم و کار میکنیم. قسمی که میبینید اینا کلا بنداش من فعلا خودم جذبی در آوردم. حالا یه خورده اذیت میکنه، زحمت داره، ولی اینجا رو نگاه کنید دیگه. الان روی هم سنگا رو گذاشتم، این سنگ بالا زده چون دقیق نیست. الان من باید اینا برش بزنم تا جذبی کلا ادامه کار ما رو بریم. جور صحت باشید دوستا، اگر میخواید زحمتاش جبران کنید لایک فالو کنید. ببینید.